برای تماشا جان هم بحثوان و برآنین و هر وها او پروژه امریکی که لهرما کردستان جه سال 2008 حتی نها کار دیکن بکن تنه د سال 2008 حتی 2019 چهار پروژه امریکی یا کمپانی امریکی لهرما کردستان کارت کردن سه جوانا لهولرنا کو یک جوانا بازرگانیه سرمیایه و 2,930,769 دلار امریکی و هر وها درباره پروژه نشتجیبون یا امریکا له هولره بقاسی 96 میلیون و 106 هزار دلار امریکی و درباره گشتیاری دا کو اوجی یک پروژه هری گرینگ له ما کردستان پروژه که امریکا بقاسی زیاده تری 14 میلیون دلار امریکی او کل دهو که کاردیکا پروژه که پیش سازیه کو سرمیایه و 2 میلیون دلار امریکی درباره کوما گشتیان وان هر چهار پروژه یعنی امریکی لهر ما کردستان دیگه 115 میلیون و 822,925 دلار امریکی که تنه دیگه برای صدی 0.25 او جرجای که کمه درباره کو پافگارتنا بازرگانیان و برآنین امریکی لهر ما کردستان کار دیکن درباره پافگارتن بازرگانیان آلوگاری و بازرگانی دنوار هر دو ولاتان ده د سال 2014 ده 526 میلیون دلار امریکی بو ام دیبینن کو د سال 2016 و 17 هر کمتر دبه صدمو یکی ودگرا شهر داعش د ناوا هرما کردستان لینها جبر کو د چند مهن در باز اداره و شا آبوری هرما کردستان باشتر بوا شاندک بازرگانی امریکای سردان هرما کردستان و هولری به تایبتی کریه و دخوازن کو پروژه خوا پیشتر بخنو و بر آنین زیادت هرما کردستان بکن